هیلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. وانمور کانفوباز نئو یکی از زیرمجموعه‌های شیائومی. اینقدر زیرمجموعه‌های مختلف داره که حسابش از دستمون در رفته. اما اسم وانمور که میاد یکم گوشامون تیز میشه. به خاطر تجربه‌های خوبی که نسبت به کانفوباز 2 و کانفوباز پرو داشتیم، حس بهتری بهش داریم. البته این حس خیلی بیخودم نیست. واقعا نسبت به بقیه زیرمجموعه‌های شیائومی یه مقدار با کیفیت تره. اگه دوست دارید هندزفریتون سری سیلیکونی نداشته باشه و با این طرح و سبک هندزفری راحت ترید، خیلی انتخابای کمی داره تو بازار و تو بازارهای مختلف خیلی از هندزفری‌هایی که می‌بینید همشون سرسیلیکونی دارن. حالا خوشبختانه کانفوباز نئو برای شما مناسبه، چون این مدل سریو داره که البته من اصلا باهاش راحت نیستم و خیلی راحت از گوشم میفته. کیس هندزفری کیس ساده یه، ظاهرش خیلی شبیه شاید بقیه کیس ها نباشه، یه مقدار عمودی طراحی شده. وانمور بالا نوشته شده، یه دونه پورت تایپ سی داریم و خبری از دکمه روی خود کیس نیست، اما در رو که باز میکنیم میبینیم که دکمه ریست یا پیر داخلش هست. کیس ضد رطوبت نیست، اما هندزفری ها مقاومت IPX 5 رو دارن که استاندارد خوبیه و میتونه خیالتون رو راحت بکنه. کیس قابلیت شارژ وایرلس هم نداره و هندزفری ها رو وقتی میخواد از تو کیس بردارید خیلی اذیت میشید، یعنی باهاش درگیرید. اگه دستتون چرب باشه واقعا سخت میشه این پروسه. هندزفری ها خیلی سبکن، فقط 4.3 گرم وزنشونه و وقتی رو گوشتونه واقعا احساس سبکیشو دوست دارم. 11 ساعت میتونی از هندزفری ها استفاده کنی و اگه بخوای که کیس هم حساب کنی در مجموع 34 ساعت میتونه به تو پلی تایم بده. البته این اعداد با ولوم بالا نیست، طبیعتا با ولوم 50% یا شاید حتی پایین تر باشه. اما این هندزفری قابلیت اتصال به اپلیکیشن هم داره، ولی خیلی تو اپلیکیشن قابلیت زیادی در دسترس ما نیست، یعنی خیلی به کارمون نمیاد. از همه مهمتر اکولایزر نداریم. توی اپلیکیشن نگاه کنیم، فقط یه قسمت داریم که میتونیم انتخاب بکنیم که با لمسمون چه کاری انجام بده، شخصی سازی میکنیم و یه قسمت هم داره که لو لیتنسی که برای بازی و همون کم کردن تاخیر استفاده میشه. غیر از این دوتا آپشن هیچ آپشن دیگه ای نداریم و واسه همین به نظرم اپلیکیشنش خیلی چیز خاصی نیست. یه چیز بامزه هم داره که البته به نظرم کاربردی نیست. صدای بارون، باد، شعله‌های آتش، طوفان و رعد و برق رو میتونی گوش بدی و خودش اسمشو میذاره که صداهای آرامش بخش. حالا واقعا همیشه با شنیدن این صداها میشه از این همه استرس و شلوغی و اینجور چیزا فرار کرد و آروم شد. یه خوبی داره، اونم اینه که نیازی نیستش که حتما دوتا گوش رو با هم استفاده کنی. معمولا هندزفری تو این رنج قیمت رو اگر تکی استفاده کنید، دفعه بعد برای اینکه جفت یا پیر بشن باید ریستشون بکنید و این هندزفری اینطوری نیست. شما میتونید هم به صورت تکی هم به صورت پیر یا جفت استفاده کنید و اتوماتیک این اتفاق میفته. این مزیت مثبتیه. بریم راجع به کیفیت صدا و مکالمه‌اش صحبت کنیم. یه پنکه تو فاصله 5 سانتی خودم گذاشتم تا عملکرد مکالمه رو تو بدترین شرایط هم شما رو تست. کیفیت مکالمه‌اش رو دیدید؟ بد نیست. میتونه به نظر من نسبت به رنج قیمتش کاملا شما رو راضی بکنه و خیلی جاها حتی یه قدم جلوتر باشه. اما تفکیک صدا، کیفیت بیس و میزان ولومش چقدره؟ حجم صدای خوبی داره، فقط تنها بدیش اینه که صدا خیلی به بیرون نشت پیدا میکنه. اونم به خاطر نوع طراحیشه که خیلی کیپ روی گوش قرار نمیگیره. یعنی نفر بغل دستت کاملا میشنوه که تو داری چه موزیکی گوش میدی و این خیلی هم بابا میل نیست. تفکیک صدای به اندازه‌ای داره. اگه ولوم ماکسیموم هم باشه باز خیلی کیفیت صدا به هم نمیریزه و تقریبا شما میتونید صدای معقولی رو بشنوید، صدای متوسط و مناسبی. اما در مورد بیس باید بگم که خیلی عمیق و قوی نیست و دو تا دلیلم داره. یکیش که کیفیت صدا و اون درایور به این صورته که بیس رو اینطوری داره تولید میکنه. دومیش هم خود اون طراحیه، به خاطر اینکه کیپ روی گوشتون قرار نمیگیره و این کیپ نشدن باعث میشه شما بیس رو خیلی عمیق احساس نکنید و حتی خیلی صداشو اصلا نشنوید. تستش خیلی راحته، فقط کافیه چند ثانیه دستتون رو روی هندزفری نگه دارید تا فشار بیشتری وارد بشه. به محض اینکه این کارو کنی میبینی که بیسش فرق کرد. پس ببین طراحی چقدر تو شنیده شدن کیفیت صدای بیس و همینطور درز نکردن صدا به بیرون میتونه تاثیرگذار باشه. برای جمع‌بندی هیلاتلی بهتر قیمتش هم بدونیم. قیمتش در حال حاضر یعنی اواسط آذر 1402 حدود 1,200,000 تومانه. با این قیمت هندزفری وانمور هندزفری مغروم به صرفه و ارزش خرید مناسبی داره، نه بالا نه پایین.
درسته که من با این هندزفری راحت نیستم و خیلی راحت از گوشم میفته، ولی خب خیلی هم راحتن و دوست دارن که از این مدل بگیرن و به خاطر اینکه مدل‌های زیادی تو بازار نیست، همیشه شاید تو بازه 1.200 یک گپی احساس می‌کردن. ارزون تر از این هایلو داشتیم، گرون تر از این هم 1-2 مدل بوده. اما الان خوبی کانفابادز نئو اینه که تو این بازه قیمتی مناسب اونایی که این طراحی رو میپسندن و به نسبت قیمتش کیفیت معقولی هم داره. تلاشمون اینه که بهترین نوع ویدیو رو بگیریم تا از همه نظر بعد کامل باشه و یه راهنمای مناسب باشه. تو هم با لایک و سابسکرایب کردن چنل کلی از ما حمایت میکنی و ما قدردان حمایت تو. هیلاتلی شو.